حسبی الله، کاری از عرشی غم. ماهایی که هر شب مستیم و بهمون میگید کافر، اینو بدونید که ما حواس خودمون خدایی داریم اسمش اللهه، ولی کم با خدای شما خیلی فرق داره. خدای ما حتی وقتی هم که داریم خلاف میکنیم حقامونو داره. ما بچه‌لا تا باز خودمون خدایی داریم، لکن خدای ما با خدا شما فرق داره. هر شب با رفقا پیک میزنیم مست تو کوچه، خدامون کاری نداره چون که مهربونه. می نوشیم تو این دنیا نداریم ریالی، اصلا تو میخونی نماز نواسه خدا واسه بهش. بهمون میگن کافر چون که لاتو چاقو کشیم، خدامون یاد داده که جانم عذاب نکشیم. خدامون یاد داده بمون که پول کسی رو نخور، به دختر مرد و به نگاه رابطه فکر نکن. اگه قسم خوردی بخور، به ناموست قسم نخوردین. ما انسانیت شما اسلام دین، به قول قرآن کریم لایک رو افتی. یعنی در دین اجباری نیست ولی ما دینمونو داریم. میخوام بگم برات از سوره زها ولسف و یوتی که رب و کف ترزا میگه خدا روزی بهت قد عطا میکنه که از ته دلت محکم بگی الحمدلله. میخوام بگم برات چی